توی این ویدیو قراره با 5 تا ابزار مهم که میشه باهاشون رنگ پوست روشن و رنگ‌آمیزی کرد آشنا بشیم و تکنیک درست رنگ‌آمیزی با این ابزارا رو یاد بگیریم. سلام دوستان، من پگاه هستم. به کانال آموزش‌های طراحی لباس خوش اومدید. قبل از شروع درسمون بهتون این ویدیو رو پیشنهاد میکنم که توش یاد میگیرید چطوری حرکات مختلف بالاتنه رو رسم کنید. اگه دوست داشتین که تماشا کنید لینکش رو این پایین میتونید پیدا کنید. خب اگه آماده این بریم که درسمون رو شروع کنیم. برای نشون دادن رنگ پوست روشن میتونیم لایه‌های مختلفی رو بسازیم تا قسمت صورت و بدن مانکن رو پوشش بده. توی این ویدیو قرار 5 تا لایه اصلی و مهم رنگ پوست رو یاد بگیریم. برای شروع میتونیم از ابزاری که داخل ویدیو معرفی میشه استفاده کنیم. اولین مرحله زیرسازی پوسته. برای این کار ما به یه رنگ پایه و کم رنگ نیاز داریم. مناسب ترین ابزاری که میتونیم ازش استفاده کنیم مارکر رنگ پوست روشنه. من معمولا از این مدل مارکر استفاده میکنم، ولی شما میتونید از مارک‌های متفاوتی که مشابه این رنگو دارن هم استفاده کنید. تمام مارکرها 2 تا سر دارن، یکی باریک و یکی پهن. ما اینجا از قسمت باریکش قرار استفاده کنیم. هر قسمتی که کوچیک باشه از سر باریک و هر قسمتی که پهنای بیشتری داشته باشه از سر پهن مارکر استفاده میکنیم. خب اول از قسمت سر مانکن شروع میکنیم. به غیر از چشما و لب‌ها تمام نقاط صورت رو به این شکل با رنگ پوشش میدیم. قسمت بدن رو هم به همین ترتیب رنگ‌آمیزی میکنیم، اما این بار از بخش پهن مارکر استفاده میکنیم. برای این کار سعی کنید که توی یه جهت و یکم سریعتر مارکر رو حرکت بدید، چون نحوه رنگ‌آمیزی مارکر با مداد رنگی فرق میکنه و اصول رنگ‌آمیزی خودشو داره. با تکرار این رنگ روی همین لایه هم میتونیم سایه روشن ایجاد کنیم. همونطوری که میبینید توی بخش کمر کمی سایه روشن ایجاد کردم با این تکنیک. حالا میریم سراغ لایه دوم. برای زدن این لایه از پوست ما میتونیم از مارکری با رنگ پررنگتر استفاده کنیم. این بار هم از سر باریک استفاده میکنیم. شروع میکنیم و هر قسمتی از صورت که تو رفتگی داره یا نور بهش نمیخوره رو به این شکل سایه میزنیم. حواستون باشه که فقط با چند تا ضربه یا حرکت کوچیک سایه ایجاد کنید، وگرنه اختلاف زیادی توی رنگ‌آمیزیتون به وجود میاد. همونطوری که میبینید من قسمتایی که نیاز به سایه داره رو با استفاده از این رنگ برجستش میکنم. حالا نقاطی از بدن مثل ترقوه، گوشه های دست، وسط سینه و ناحیه از شکم که تو رفتگی دارن رو سایه میزنیم. بعد از این قسمت به لایه سوم میرسیم که نوبت سایه زدن با مداد رنگیه. ما میخوایم با استفاده از این رنگ بخش هایی که سایه زدیم رو محو کنیم و حجم بدیم به کارمون. مهم نیست چه مارک مداد رنگی رو انتخاب میکنیم، مهم اینه که این رنگ پوست روشن و داخلش داشته باشه. یه سری قسمت هایی که با مارکر نمیشه مانور داد و با مداد رنگی تکمیلش میکنیم تا جلوه زیباتری به طراحیمون بده. وقتی که مارکر رو با مداد رنگی تلفیق میکنیم این کار باعث میشه تا رنگ‌آمیزی ما طبیعی تر به نظر برسه، ولی دونستن تکنیک رنگ‌آمیزی هم خیلی مهمه. همونطور که میبینید سایه ها به طور خیلی ظریفی محو شدن، ولی کار ما هنوز خامه و برای اینکه پخته ترش کنیم میریم سراغ لایه 4. این رنگ یکی از بهترین رنگ‌ها برای سایه زدن پوست روشنه. با استفاده از این رنگ به آسونی میتونیم قسمت‌های پررنگ بدن
که سایه بیشتری دارن رو نشون بدیم. فقط نقاطی که تیرگی بیشتری دارن رو روشون تمرکز میکنیم و سایه میزنیم. سایه روشن بخش مهمی از رنگامیزیه که نحوه حجمدار بودن اون شکل رو به ما نشون میده. همونطور که تو تصویر میبینیم فرو رفتگی و برآمدگی اندام با استفاده از این تکنیک به زیبایی دیده میشه و برای زیباتر نشون دادن اثر توی لایه پنجم و آخرین لایه میتونیم از راپید قهوه‌ای استفاده کنیم. هر چقدر که سر راپید باریک تر باشه نتیجه زیباتری به اثرمون میده. میتونیم از این ابزار استفاده کنیم تا دور شکلمون یا نقاطی که ظریف هستن رو پررنگشون کنیم. مثلا اطراف بینی، داخل گوش، دور چشم، لب و هر قسمتی که نیاز به برجسته شدن داره. به همین ترتیب ادامه میدیم و تمام نقاط لازم رو پررنگ میکنیم. خب همونطوری که میبینیم با استفاده از این چند تا ابزار به زیبایی و با تکنیک درست تونستیم رنگ پوست روشن رو نشون بدیم. خب دوستان به پایان یه ویدئوی آموزشی دیگه رسیدیم. امیدوارم که از این ویدئو هم لذت برده باشید. من لیست تمام ابزاری که تو این ویدئو استفاده کردم به علاوه یک سری ویدئوهای آموزشی دیگر رو توی دیسکریپشن قرار دادم. حتما یه نگاهی بهشون بندازید. برای دیدن ویدئوهای بیشتر از کانال پگاه دیزاین میتونید دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو بزنید. خیلی دوستتون دارم. تا ویدئو آموزش‌های بعدی، فعلا.